أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. حضور بعد از قرائت تعوذ و سوره فاتحه فرمودند: من در خطبه گذشته در ضمن شهادت حضرت عمر مناقشه بین حضرت عبیدالله بن عمر و حضرت عثمان را ذکر کرده بودم و گفته بودم طوری که آن روایتی بیان شده بود و اینکه واقعیت است تا چه حدی است خداوند بهتر می‌داند که آیا آنان با هم دعوا کردند یا نه. در این مورد بررسی شد و امری که مشاهده شد آن را بیان می‌کنم. در جایی ذکر شده است که وقتی حضرت عبیدالله با حضرت عثمان باز کرده تا آن زمان حضرت عثمان خلیفه منتخب نشده بودند. قبلا هم ذکر شده است که حضرت عبیدالله تصمیم گرفته بود که امروز تمام اسیران مدینه را خواهد کشت. تمام مهاجرین در مقابلش جمع شدند و او را منع کردند و تهدیدش کردند، اما او سوگند خورد و گفت که به ضرور آنان را قتل خواهم کرد، یعنی تمام اسیران و بردگان و حرفای مهاجرین را پشت سر گذاشتند، در حالی که عمرو بن عاص همواره همراهش بود تا این که او شمشیرش را به تحویل عمرو بن عاص داد. سپس سعد بن ابی وقاص پیش وی آمد و او را توصیه کرد، اما حضرت عبیدالله با وی هم دعوا کرد، طوری که بیان شده است که با حضرت عثمان جر و باز شد و مردم رسیدگی کردند. آنچنان ذکری است که وقتی این اتفاقی رخ داد تا آن زمان به دست حضرت عثمان بیعت نشده بود، یعنی حضرت عثمان خلیفه منتخب نشده بودند. این هم اشاره شده است که بعداً حضرت عبیدالله دستگیر شده بود وقتی به دست حضرت عثمان بیعت شد، یعنی خلیفه منتخب شد. بعد از آن حضرت عبیدالله را پیش حضرت عثمان احضار کرده شد. امیرالمؤمنین با جماعت مهاجرین و انصار مخاطب شد و پرسید که من را در مورد این فردی را بدهید که در اسلام رخنه انداخته است. حضرت علی بن ابی طالب گفت که نباید این فرد را رها کنیم و به نظرم این را به قتل برسانیم، یعنی عبیدالله بن عمر. اما برخی مهاجرین این پیشنهاد را سخت گیر و ناقابل تحمل قرار دادند و گفتند که دیروز عمر قتل کرده شد و امروز پسرش قتل کرده می شود و این اعتراض حضار را مغموم کرد و حضرت علی هم ساکت شد. اما باز هم حضرت عمرو بن عاص خواستند. بازم حضرت عثمان خواسته شد که کسی از بین حضار راه حل وضعیت و وخیم را مطرح بکند. حضرت عمرو بن عاص در مجلس حضور داشتند و او گفت که
خداوند شما را بابت این بخشیده است. این اتفاق متعلق به زمانی است که شما خلیفه منتخب نشده بودی و این رخداد در دوران خلافت شما اتفاق نیفتاده است، پس شما مسئولیتش بر عهده ندارید. اما حضرت عثمان با رأی و اتفاق نکرد و فکر کرد که باید دیه پرداخت شود. بنابراین فرمود که من ولی مقتولین هستم و خونبه ها را تعیین نموده و از مال خویش پرداخت خواهم کرد. این رأی در مورد این است. طبق تاریخ طبری حضرت عثمان حضرت عبیدالله را به تحویل هرمزان داد تا به سبب انتقام پدرش او را قتل کند، اما پسرش او را بخشید. حضرت مسلم معود در شرح حل یک مسئله نوشته است: آیا سزاوار است که قاتل مسلمانان را در برابر کافری کشته شده که موحد باشد مجازات داده شود؟ آیا سزاوار است که قاتل مسلمان را در مقابل کافر موحد مجازات داده شود یا خیر؟ این رخداد را بیان کرد و این را در خطبه گذشته هم بیان کرده ام. بازم برای توضیح بیان می کنم. حضرت مسلم معود می فرمایند که قمازبان بن هرمزان رخداد قتل پدرش را در طبری بیان کرده است. هرمزان رئیس ایرانی بود و مذهب مجوسی داشت و در توطئه قتل خلیفه دوم متهم بود. عبیدالله بن عمر بدون تحقیق با جوش او را به قتل رساند. پسرش گفت که مردم ایرانی در مدینه با هم زندگی می کردند، طوری که دستور است که وقتی در کشور غریب می رویم و محبت کشور خود نمایان می شود. روزی فیروز قاتل حضرت عمر با پدرم ملاقات کرد و پیش وی خنجری بود که دو لایه داشت. پدرم خنجری یادش گرفت و ازش دریافت نمود که با این خنجر در این کشور چه کار میکند؟ یعنی این کشور امن است. و نیاز به سلاح نیست. اما او گفت که من این را برای چراندن شترها استفاده میکنم. وقتی هر دو با هم حرف می‌زدند در آن زمان کسی هر دو را نگاه کرد و وقتی حضرت عمر شهید کرده شد آن زمان آن فرد این رخداد بیان کرد که خودم نگاه کردم که هرمزان این خنجر را به فیروز داد. آن موقع عبیدالله پسر کوچک حضرت عمر پدرم را کشت. وقتی حضرت عثمان خلیفه منتخب شد و او من را صدا کرده و عبیدالله را دستگیر کرد و به تحویل من داد و گفت ای پسرم این قاتل پدرت است و تو حق زیادی بر این دارید. پس برو و او را قتل کن. من او را گرفتم و خارج از شهر رفتم. هر فردی در راهی من را دید همراه من راه افتاد، اما در مقابل من هیچ کس نیامد. آنها فقط درخواست میکردند که این را رها کنید. من به تمام مسلمانان مخاطب شدم و پرسیدم که آیا حق من نیست که او را قتل کنم؟ تمام کسانی گفتند که بله شما حق دارید و عبیدالله را ناسزا گفتند که او کار بلده و کار بد انجام داده است. پس از آن دریافت کردم که آیا شما حق دارید که او را از دست من بگیرید؟ آنان گفتند خیر. بازم عبیدالله را ناسزا گفتم که پدرم را بدون تحقیق قتل کرده است. آن زمان من برای خدا و مردم او را رها کردم و مسلمانان با خوشحالی من را روی شانه بلند کردم و به خانه من روی شانه های مردم تا خانه رسیدم و آنها نگذاشتند که من قدمی روی زمین بنهم. و این روایت اثبات می شود که روش صحابه همچنین بود که آنان قاتل غیر مسلمانان خواه مسلمان باشد او را هم مجازات می دادند و این هم اثبات می شود که خواهر با هر کدام صلاح کشته شود باید کشته شود. همینطور این امر هم اثبات می رسد که فقط دولت می توانند قاتل را دستگیر کند و مجازات بکند، چون از این روایت معلوم شود که عبیدالله بن عمر را حضرت عثمان دستگیر کرده بود و به تحویل پسر هرمزان داد تا قتل کنند، در حالی که هیچ وارث هرمزان درخواست مرافعه علیه عبیدالله نکرده بود. حضرت مسلم معود
می فرمایند که رفع ابهام هم الزامی است که آیا تحویل قاتل به وارثان مقتول جایز است طوری که حضرت عثمان انجام داد یا خود دولت باید مجازات داد. باید به خاطر داشته باشیم که این امر استثنایی است. اسلام این امر را برای نیاز به هر زمانی تعیین کرده است. هر قومی طبق تمدن و وضعیت خود این روش را اختیار کند و در این شکی نیست که هر دو روش مطابق اوضاع خاص اختصاص دارند. بعد از توضیح این من رخدادهای بیشتر حضرت عمر را ذکر می کنم. حال عجز و فروتنی و التماس حضرت عمر هنگام مرگ چگونه بود. در مورد این پسرش روایت می کند که به پسرش گفت که هنگام آمادگی کفن اعتدال کنید و اگر پیش خداوند برایم خیر باشد در آن صورت خود خداوند لباس بهتر از این اعطا خواهد کرد و اگر جدا از این بودم در آن صورت این را سلب خواهد کرد و به زودی سلب خواهد کرد و در مورد مقبره من هم اعتدال کنید. اگر خداوند برایم خیر مقرر ساخته است در آن صورت آن را تا حد نگاه وسعت خواهد بخشید و اگر آن سزاوار آن شدم در آن صورت این را برایم دشوار خواهد کرد تا اینکه دنده های من شکسته خواهند. هیچ زنی را همراه جنازه من نبرید. من را آنچنان توصیف نکنید که ویژگی آن ندارم چون خداوند مرا میشناسد و وقتی من را برمیدارید آن زمان عجله نکنید. اگر برایم پیش خداوند خیر است و شما من را به سویش می سپارید در آن صورت برایم بیش از همه بهتر است و اگر جز آن باشد آن شر را با گردن متوقف خواهید کرد. وقتی روانه خواهید شد آن زمان عجله نکنید. اگر برایم پیش خداوند خیر است و شما من را به سویش می سپارید در اون صورت برایم بیش از همه خوب است و اگر جز آن باشد آن شر را با گردن متوقف خواهید کرد چیزی که برداشته باشید. علاوه از این ذکری به دست آمده است که حضرت عمر وصیتی کرده بود که من را با میسک یعنی مشک غسل ندهید. حضرت عثمان بن عفان روایت است که پیش حضرت عمر رفتم وقتی که سرش روی ران پسرش حضرت عبدالله بن عمر بود. حضرت عمر به پسرش حضرت عبدالله گفت که رخسارم را روی زمین بگذارید. حضرت عبدالله گفت که ران من و زمین مساوی هستند یعنی فاصله ندارد. حضرت عمر 2 یا 3 بار تکرار کرد که رخسارم روی زمین دراز کنید. پس از آن حضرت عمر پاهای خود را پیوست. راوی میگوید که سپس من حضرت عمر را این حرف ها گفته شنیدم که من و مادرم هلاک گشتیم اگر خداوند مرا نبخشید تا اینکه او را درگذشت. حضرت سماک حنفی میگوید که من ابن عباس را شنیدم که من به حضرت عمر گفتم که خداوند شهرهای جدید توسط شما آباد کرد و پیروزی تا نمود و کارهای زیادی از دست شما انجام شدند. حضرت عمر فرمود که آرزو دارم از این که آنچنان خلاصی پیدا کنم که نه در این اجر باشند و نبار. یعنی افتخار نداشت که کارهای بزرگ انجام شدن و فتحهای بزرگ شدن بلکه ترس و بیم خداوند غالب بود و نگران آخرت بودم. زید بن اسلم از پدرش روایت میکند که وقتی زمان مرگ حضرت عمر فرا رسید و او فرمود که شما بابت امارت شک میکنید به خدا آرزو دارم که از این آنچنان نجات پیدا کنم که لا علی ولا علی یعنی به سبب این مورد عذاب یا پاداش قرار بگیرم. حضرت مسلم درباره این می‌فرمایند که انسانی مانند حضرت عمر تمام عمر خود در فکر ملت اسلامی گذراند. کسی که هر زمانی قربانی کرده اما قربانی وی مساوی قربانی حضرت ابوبکر نشد اما قصد و نیت تمام کسانی یکسان بود
وقتی حضرت ابوبکر در گذشته زمان اشک از چشمان حضرت عمر جاری بودند و گفت که خداوند ابوبکر برکت عطا کند. من چندین بار سعی کردم تا در ضمن قربانی سبقت بگیرم اما موفق نشدم. روزی رسول اکرم صلی الله علیه وسلم فرمودند که مال بیاورید. من آن زمان نصف مال بردم و فکر کردم که امروز از ابوبکر سبقت خواهم گرفت، اما ابوبکر قبل از من همانجا رسیده بود و با پیامبر اکرم قرابت داشت و می‌دانست که هیچ چیزی عقب نگذاشته. به خاطر این دریافت نمود که ابوبکر چه چیزی در خانه باقی مانده است. گفت که اسم خدا و رسولش در خانه گذاشتم. حضرت عمر با تعریف این گریه میکرد و میگفت اون زمان نمیتوانستم سبقت بگیرم. حضرت مسلم موعود میفرمایند که اینچنین قربانی کردند حضرت ابوبکر قبلا هم مال میداد، اما وقتی فرصت خاصی مهیا شد آن زمان تمام دارایی خویش آورد. اینچنین مردم وجود بودم، اما کنون کسانی هستند که توفیق خرج یک درهم مال خود را ندارند و میگوید که ما نابود شدیم. وقتی حضرت عمر نزدیک مرگ بود آن زمان چشمانش چندین بار اشک ریز شدند و میگفت که ای خداوند من سزاوار انعام نیستم، اما میخوام که از بازوی رهایی پیدا کنم. پسرش حضرت عبدالله در مورد جنازه و تدفین بیان کرد که پسرش عبدالله وی را غسل داد. از حضرت ابن عمر روایتی است که نماز میت حضرت عمر در مسجد نبوی خوانده شد و حضرت صاحب نماز میت اقامه کرد. نماز میت حضرت عمر در میان منبر رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم و روضه خوانده شد. از حضرت جابر روایتی است که عثمان بن عفان و سعید بن زید، صهیب بن سنان و عبدالله بن عمر جسد حضرت عمر را در قبر نهادند و گذاشتند. علاوه از آنان اسمای حضرت علی، عبدالرحمن بن عوف، حضرت سعد بن ابی وقاص و حضرت طلحه و حضرت زبیر بن عوام در میابیم. حضرت مسیح موعود علیه السلام می‌فرمایند این هم نعمتی است که کسی در کنار صلح دفن شود. در مورد حضرت عمر نوشتند که او هنگامی مرگ پیامی به حضرت عایشه فرستاد و خواستار جایی در آغوش پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم شد. حضرت عایشه قربانی کرد و همانجا بهش عطا کرد و فرمود ما باقی علی همون بعد از ذالک، یعنی بعد از این هیچ غمی ندارم، در حالی که به روضه پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم مدفون شوم. حضرت مسیح موعود علیه السلام در جای دیگر فرمودند که فردی که با کمال میل با دامن خداوند وابسته می شود خداوند او را نابود نمی کند. تمام جهان دشمن وی گشت و طالب خداوند هیچگاه ضرر و زیان نمی بیند و خداوند صادقان را تنها نمی گذارد. الله اکبر. هر دو یعنی ابوبکر و عمر شان بلند صدق و اخلاص داشتند و هر دو در مدفن مبارک دفن گشتند. اگر موسی و عیسی زنده بودند آنان هم آرزو داشتند که در آنجا دفن شوند، اما از این تنها آرزو این مقام نمیتوان به دست بیاید و نه به سبب خواسته به کسی اهدا بشود، بلکه این یک رحمت ازلی است که از طرف بارگاه ایزدی می باشد و فقط به طرف کسانی رو می کند که از آغاز از لطف و مهربانی خدا برخورد می باشد. حضرت مسلم موعود بیان می کنند وقتی زمان مرگ حضرت عمر فرا رسید وی بیقرار شد که جایی برای دفن شدن در پای پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم بیابد. پس او برای اجازه به طرف حضرت عایشه پیام فرستاد تا او در کنارشان دفن بشوند. حضرت عمر مردی بود که راجع به وی تاریخ نگاران مسیحی نوشتند در جهان هیچ کس همسان وی فرمان روی نکرد. آنها یعنی تاریخ نویسان مسیحی به پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم دشنام میدهند، اما حضرت عمر را مورد ستایش قرار میدهند. شخصی که دائم در مصاحبت پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم ماند
هنگام مرگ تمنا می کند که جایی در پای پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم بیابد. اگر این امر از هیچ فعل پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم ظاهر بشود که ایشان برای جلب رضایت خداوند متعال کار نمی کنند، آیا شخصی همچون حضرت عمر با وجود داشتن چنین مرتبه آرزو کرده باشد که جایی در پای پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم بیابد؟ پس این به خاطر جایگاه و منزلت پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم است که حضرت عمر نیز خواهش کرد که در خاک پای پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم دفن بشود. هنگام درگذشت سن حضرت عمر چند بود؟ در این مورد نظرهای مختلف وجود دارند، چون راجع به سال تولدش روایت متعدد نقل شده است. بدین دلیل به وقت وفات درباره سنش اقوال مختلف مذکور است. پس در روایت مختلف تاریخ تبری، اسود الغابة، البدایه و النهایه، ریاض النظر و تاریخ الخلفاء سنش 53 سال، 55 سال، 57 سال، 59 سال، 56 سال و 1 سال، 63 سال و 65 سال بیان شده است. در روایت صحیح مسلم و ترمذی سن 63 سال مذکور است. از حضرت انس بن مالک روایت است که هنگام درگذشت پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم 63 سال بودند. هنگام وفات سن حضرت ابوبکر 63 سال بود. همینطور حضرت عمر نیز در 63 سالگی درگذشت. حضرت ابن عباس بیان می‌کنند جنازه حضرت عمر برای نماز میت حضرت ابن عباس بیان میکنند که جنازه حضرت عمر برای نماز میت نهاده شد و مردم دور آن جمع شدند. قبل از اینکه آن را بردارند شروع به دعا کردند و سپس نماز میت را خواندند. من در میانشان بودم که شخصی شانه مرا گرفت و مرا شوکه کرد. چی دیدم که حضرت علی پسر ابو طالب است و برای حضرت عمر دعای مغفرت کرد و گفت که او هیچ کس را باقی نگذاشت که از این لحاظ دوستش دارم که همانند اعمال و اعمال را به جا بیاورم و از خداوند ملاقات بکنم. سوگند به خدا امین گمان می بردم که خدا و حضرت عمر را در کنار مصاحبانش جا خواهد داد و می دانم که بارها از پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم شنیده بودم. ایشان می فرمودند ذهبت انا و ابو بکر و عمر دخلت انا و ابو بکر و عمر و خرجت انا و ابو بکر و عمر. من و ابو بکر و عمر رفتیم، من و ابو بکر و عمر وارد شدیم، من و ابو بکر و عمر را افتادیم. یعنی ایشان در جریان ذکر رخدادهای مختلف این جمله ها را می فرمودند. جعفر بن محمد از پدر خود روایت می کند که وقتی به حضرت عمر به خطاب غسل لوگ کفن داده شد و روی تخت خواب نهاده شد، حضرت علی نزدیک و ایستاد و او را ستایش کرد و گفت که سوگند به خدا بر روی زمین هیچ کس را بیش از این شخصی که در کفن پوشیده شده است دوست ندارم که برنامه اعمال وی با خدا ملاقات بکنم. از ابو مخلد روایت است که حضرت علی بن ابی طالب فرمود هنوز پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم فوت نکرده بودم که متوجه شدیم که بعد از ایشان ابو بکر از ما افضل ترین است و هنوز ابو بکر فوت نکرده بود که فهمیدیم بعد از او افضل ترین از ما حضرت عمر است. زید بن وهب تعریف می کند که ما پیش حضرت عبدالله بن مسعود آمدیم و او در جریان ذکر حضرت عمر اینقدر گریست که حتی سنگ ها نیز خیز شدند. سپس گفت که حضرت عمر برای اسلام دیج محکم بود و مردم وارد آن می شدند و بیرون نمی آمدند. وقتی او درگذشت در آن دیج شکاف ایجاد شده است و مردم از اسلام رو می گردانند. از ابو وائل در روایت است که از حضرت عبدالله بن مسعود گفت که علم عمر در یک کف ترازو و علم تمام انسانی دیگر در کف دیگر ترازو نهاده شود.
کف حضرت عمر سنگین می باشد. ابو اوایل گفت که من این ذکر را با ابراهیم در میان گذاشتم و گفت قسم به خدا همین طور است. و عبدالله بن مسعود بیشتر از این گفت. پرسیدم که او چه گفت و افزود وقتی حضرت عمر در گذاشت عبدالله بن مسعود این گفت که 9 از 10 قسمت علم از بین رفت. حضرت انس تعریف کرده هنگامی حضرت عمر شهید شد حضرت ابوطالب گفت در عرب هیچ خانه شهر یا روستایی نیست که به سبب شهادت حضرت عمر به آن ضرری نرسیده باشد. یعنی او به هر کس اینقدر مساعدت میکرد که حتما به آنها آسیب میرسد و متاثر خواهد گشت. حضرت عبدالله بن سلام بعد از ادای جنازه حضرت عمر در نزد تخت خواب حضرت عمر ایستاد و گفت ای عمر تو چه برادر اسلامی خوب بودی، برای حق سخاوتمند و برای باطل خسیس بودی. به محل شادمانی خرسند می شدی و به موقعیت خشم عصبانی می شدی. خوشبین و عالی ظرف بودی، بیهوده ستایش نمی کردی و غیبت می کردی. در یک روایت نقل شده است که به موقع وفات حضرت عمر حضرت سعید بن زید به گریه افتاد. کسی گفت که ای ابوالعور چرا گریه میکنی؟ او گفت که برای اسلام گریه میکنم، چون حتما به سبب درگذشت حضرت عمر در اسلام رخنه ای ایجاد شده است که تا روز قیامت پر نمی شود. حضرت ابن عمر بیان میکنند که ما در حیات پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله می گفتیم که در امت پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله بعد از ایشان ابوبکر از همه افضل است، سپس حضرت عمر، بعد از وی حضرت عثمان. حضرت حذیفه گفت که در دوران حضرت عمر اسلام همانند شخصی بود که مدام در راه پیشرفت گامزن می بود. وقتی او شهید شد آن شخص رو گردانید و پیوسته عقب می رفت و می رود. درباره همسران حضرت عمر نقل شده است او در زمان های مختلف 10 همسر داشت و از آنها 9 پسر و 4 دختر داشت که از آنها حضرت حفصه بود و سعادت یافت که در همسری پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله در بیابد. اولین همسر حضرت زینب بن مظعون خواهر حضرت عثمان بن مظعون بود و از او عبدالله، عبدالرحمن و حفصه داشت. از همسر حضرت ام کلثوم بنت علی بن ابی طالب زید اکبر و رقیه داشت. از همسر ملیکه بنت جرول که او را ام کلثوم هم میگویند زید اصغر و عبیدالله داشت، زیرا کریب بنت ابو امیه مخزومی و ملیکه ایمان نیاورده بودند. حضرت عمر در 6 هجری آنان را طلاق داد. همسرش جمیله بنت ثابت که نامش آسیه بود و پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم نامش را عوض کرده جمیله نهاده بود و خواهر عاصم بن ثابت که از اصحاب بدر بود. از او پسر به نام عاصم داشت. درباره یکی دیگری همسر ذکر شده که ام ولد بود. درباره یکی دیگر همسر ذکر شده است که ام ولد بود. ام ولد یعنی کنیزی است که ازدواج کرده باشد، باردار باشد و در نتیجه آن آزاد بشود. از آن پسر عبدالرحمن اصغر داشت. از حضرت ام حکیم بنت حارث دختر فاطمه داشت. از فقیه دختر زینب داشت. از حضرت عاتکه بنت زید پسر ایاس داشت. شرک شناس معروف ادوارد گیبون درباره حضرت عمر بیان می کند که تقوا و تواضع حضرت عمر کمتر از حضرت ابوبکر نبود. غذای او نان جو و خرما بود. نوشابه او آب بود. مردم را در حال تبلیغ کرد که جبهش از جا به جا پاره پاره بود
فرماندار ایرانی که حضرت عمر را تمجید کرد، وی بر پله های مسجد نبوی با فقیرها در حال خوابیدن دید. اقتصاد منبع آزاد خیالی است و به دلیل افزایش درآمد حضرت عمر توانست که در ازای خدمت گذشته و اکنونی مخلصین برایشان سیستم پایدار و منصفانه کمک هزینه را تأسیس کند. وی از حقوق خود قانع بود. او اول از همه برای تأمین نیازهای عباس عموی پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم کمک هزینه تعیین کرد که برابر به 25,000 درهم یا قطعات نقره بود. اصحاب که در جنگ بدر مشارکت کردند برای هر کس از آنان 5,000 درهم کمک هزینه معین کرد. به دیگر اصحاب محمد صلی الله علیه و سلم را سالانه 3,000 قطعه نقره اعداد شد. مایکل اچ هارت در اثر خود صد فرد موثرترین تاریخ را ذکر کرده است و در ابتدا ذکر پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم آورده است و در این کتاب بر شماره 52 ذکر حضرت عمر را نقل کرده است. می نویسد عمر بن خطاب دومین خلیفه مسلمانان و شاید افضلترین خلیفه مسلمانان بود. او یک نوجوان هم اثر پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم و مثل او در مکه تولد یافت. سال تولد او مشخص نیست اما احتمالاً نزدیک 586 میلادی است. در ابتدا یکی از بدترین دشمنان محمد و دین نو محمد بود و اما ناگهان عمر اسلام آورد و پس از آن او یکی از قوی ترین حامیان گشت. تشبیه شگفت‌آور او به مسیحی بودن سنت پال است. عمر نیز یکی از موثق‌ترین مشاوران محمد شد. محمد در سال 632 بدون انتصاب جانشین فوت کرد. حضرت عمر مستقیما طرفداری حضرت خلافت ابوبکر کرد که از حامیان نزدیکی پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم بود و پدر همسر پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم بود و به همین دلیل خطر نبرد برای حاکمیت دفع شد. حضور می‌فرماید که او به نظر خودش می‌نویسد و آمادگی پذیرش ندارد که چگونه مردم جمع شدن مشاورت کردن و او را خلیفه انتخاب کرده. به هر حال از دیدگاه دنیوی میگوید که پدر همسر پیامبر را خلیفه منتخب کرده و به دلیل آن خطر نبرد برای حاکمیت دفع شد و بنابراین ابوبکر توانست به عنوان اولین خلیفه انتخاب شد، یعنی جانشین محمد صلی الله علیه و سلم. ابوبکر رهبر موفق بود اما فقط برای مدت 2 سال به عنوان خلیفه خدمت کرد و فوت کرد و وی مشخصا عمر از جانشین خود نامزد کرده. عمر پدر همسر پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم بود. بنابراین این بار دیگر خطر نبرد حاکمیت دفع شد. این رخداد را امر دنیاوی نشان میدهد ولی به هر حال توصیف میکند. وی در سال 634 خلیفه انتخاب شد و در سال 644 قدرت خلافت را در دست داشت. حتی توسط برده ایرانی در مدینه به شهادت رسید. در اختاب مرگ عمر مجلسی مشتمل بر 6 نفر را برای انتخاب جانشین خود تعیین کرد و بار دیگر نبرد قدرت به تأخیر انداخت. این مجلس عثمان را به عنوان خلیفه سوم منصوب کرد که از سال 644 تا 656 حکومت کرد. سپس می نویسد که این خلافت 10 ساله حضرت عمر بود که در آن عرب مهمترین پیروزی ها به دست آوردند. در مدت کوتاه خلافت وی عرب ها به سوریه و فلسطین که بخشی از امپراتوری بیزانسی بودند حمله کردند. در سال 636 هنگام جنگ یرموک عرب در برابر ارتش بیزانس پیروزی بزرگ به دست آوردند. دمشق نیز در همین سال تسخیر شد و پس از 2 سال اورشلیم تسلیم شد. تا 641 عرب تمام فلسطین و سوریه را تسخیر کرده بودند و در حال پیشرفت به سمت ترکیه امروزی بودند. در سال 636 ارتش عرب وارد مصر شد که تحت تسلط دولت بیزانس بود.
در مدت 3 سال عراق مصر را به طور کامل فتح کردند. هجوم عرب به عراق که در آن زمان بخشی از امپراتوری ساسانیان ایران بود قبل از خلافت حضرت عمر آغاز شده بودند. پیروزی اصلی عرب در سال 337 در جنگ قادسیه در زمان خلافت حضرت عمر بود. در سال 641 سراسر عراق در تصادف عرب شد و این همش نیست. ارتش‌های عرب نیز به ایران حمله کردند و در جنگ نهاوند ارتش‌های آخرین پادشاهان ساسانی را قاطعانه شکست دادند. هنگام درگذشت حضرت عمر یعنی در سال 644 قسمت غرب ایران در تصرف عرب شده بود. حتی پس از وفات حضرت عمر اشتیاق ارتش‌های عرب کم نشد، آنان در شرق به زودی فتح ایران را تکمیل کرد، در حالی که در غرب به پیشروی خود در شمال آفریقا ادامه دادند. سپس می نویسد که به اندازه وسعت فتوحات عمر پایداری فتوحاتش نیز همان اندازه اهمیت دارد. اگرچه مردم ایران مسلمانان شده بودند و سرانجام از تسلط عرب آزاد شدند، اما سوریه، عراق و مصر چنین نکردند. آنان کاملا تمدن عرب گرفتند و این وضعیت تا به امروز ادامه دارد. سپس می نویسد که ناگزیر عمر سیاست گذاری کرد تا بتواند امپراتوری بزرگ که ارتش او را فتح کرده بود مدیریت بکند. او تصمیم گرفت که ارتش باید در مناطق تحت تسلط آنان موقعیت نظامی ویژه‌ای داشته باشند و در اردوگاه‌های جداگانه از مردم محلی زندگی بکنند. محکوم به فاتحین که بیشتر عرب بودند مقدار قلیل از جزیه می پرداختند و دیگر با صلح و نظم زندگی می کردند. به جز این آنها هیچ مسئولیتی نداشتند. هیچ مسئولیتی تحویل نمی شد. به ویژه آنها برای قبول اسلام مجبور نمی شدند. موارد فوق ثابت می کند که مبارزات عرب ماهیت قومی نسبت بیشتری از جنگ‌های مقدس داشتند. گرچه عنصر مذهبی به طور کامل مفقود نبود، دستاوردهای عمر بدون شک چشمگیر هستند. پس از محمد صلی الله علیه و آله و سلم او شخصیت کلیدی در گسترش اسلام بود داشت. بدون فتوحات سرش امکان گسترش اسلام به اندازه امروز وجود نداشت. علاوه بر این مناطق که فتح شده در زمان حضرت عمر هنوز عرب هستند. بدون شک محمد صلی الله علیه و سلم که مهمترین محرک پیشرفت های زیادی هستند، اما نادیده گرفتن نقش حضرت عمر نیز یک اشتباه بزرگ خواهد بود. فتوحات عمر فقط به دلیل نفوذ محمد صلی الله علیه و سلم به طور خودکار به وجود نیامده بودند. برخی از گسترش ها از قبل مقدر بودند، اما نه به میزان فوق العاده که در نتیجه رهبری درخشان عمر شدند. او سپس می نویسد که ممکن است تعجب آور باشد که عمر شخصیتی ناشناخته در غرب از شخصیت های مشهوری مانند شارلمانی و یولیوس سزاوار داری رتبه بالاتری گمان کرده باشد. با این حال فتوحات عرب در زمان عمر از نظر اندازه و زمان بسیار بیشتر از شارلمانی و یولیوس سزاوار است. سپس یک استاد ایتی فلیپ در کتاب تاریخ ایران می نویسند ساده، صرفه‌جو و جانشین پویا با استعداد پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم، عمر که قد بلند و قوی و موهای کوتاه داشتند، او سعی کرد تا مدتی بعد از خلافت با زیارت امرار معاش بکند. او تمام زندگی خود را به سادگی مانند یک شیخ عبادی نشین گذراند. در حقیقت عمر که بر اساس روایات مسلمانان نام او در آغاز اسلام پس از محمد صلی الله علیه و آله و سلم بزرگترین بود. توسط مورخان مسلمانان به عنوان نمونه از تقوا، عدالت و سادگی ذکر شده است. به عنوان تمام فضایل در شخصیت خلیفه ارائه شده است. سپس می نویسد که شخصیت والایش الگویی برای همه جانشین وظیفه شناس شده است. گفته می شود که او فقط یک پیراهن و یک روپوش داشت و تکیه های هر دو به وضوح قابل مشاهده بود. او روی بستری از درختان نخل می خوابید. هیچ ادعایی جز بلوغ ایمان، برتری، عدالت، ظهور و امنیت عرب و اسلام نداشت. این ذکر هنوز ادامه دارد، انشاءالله در آینده عنوان می شود.
الان ذکر خیر برخی از مرحومین خواهم کرد. اولین ذکر خانم آصفه مسعود است که همسر دکتر میرزا مبشر احمد بن حضرت میرزا بشیر احمد بود و ای اخیراً در سال 92 سالگی درگذشت. انا لله و انا الیه راجعون. او نوه حضرت مسیح موعود علیه السلام و کوچکترین دختر حضرت خانم نواب مبارکه و حضرت نواب محمد علی خان بود. او عروس حضرت میرزا بشیر احمد بود. به فضل خداوند موسیه بود. از وی یک پسر و 4 دختر به یادگار مانده است. پسرش طارق اکبر می نویسد که مادرش همیشه به جماعت و خلافت خلیفه وقت وفادار بود. او همیشه سعی می کرد به جماعت خدمت بکنند و شرایط وصیت خود را برآورده کنند. او در زندگی خود سهمی از اموال ادا کرده بود. او هر سال کمکی مالی از طرف مرحومین پرداخت می کرد. او سخاوتمندانه و مخفیانه به فقرا کمک می کرد. او اغلب درباره کارمندان به من می گفت. درباره خدمتگاران اغلب به من توصیه می کرد که آنان همچون خواهر و برادر توینده پس مواظبشان باید. سعی می کرد که روابط خویشاوندی را حفظ بکند و دستش به هیچ کس رنج و آزاری نرسد. پایبند به نماز و رعایت کننده حقوق خدا و حقوق بندگان بود. عروسش خانم نعیمی میگوید که هنگامی که در آمریکا کار ساخت و ساز خانه ما به پایان رسید و من فرمود قبل از اسباب کشی در این خانه اول از هر اتاقش نماز نافله بخوان. می افزاید پس از وفات مادرم به من گفته مبادا گمان کنی که مادر نداری، حال من مادر تو هم. و واقعا این شخصیت پر از مهر و محبت و بسیار دعاخوان بیشتر از دخترانش مرا دوست داشت. فارغ از این همواره این نصیحت میکرد که هیچ کس نباید پیوندتان به خلافت را بگسلید. وی با من پیوندهای مختلف خانوادگی داشت. خواهر مادر دوم من بود و از این لحاظ مادر بزرگم بود. خاله و همینطور عمم هم قرار میگیرد. ولی این خانم تعریف میکند با وجود این نسبتهای خانوادگی وی همیشه میگفت که این خویشاوندی های متنوع به جای خود، ولی من فرمانبردار خلیفه وقتم. و این فقط لفاظی نبود بلکه به حقیقت او پیوند خود به خلافت را با وفاداری برقرار داشت. بسیار فراوان صدقه و خیرات میداد و اینانه صندوق تحریک جدید را از طرف بزرگان سلف و اساتید و حتی از جانب خدمتگزاران قادیان هم پرداخت میکرد. هرگاه خدمت کاری از پیش او مرخصی میشد به او داد و دشت کرده و مرخص میکرد. همینطور به او میگفت که اگر اشتباهی از من سر زده باشد مرا ببخش. دخترش خانم شاهده تعریف میکند که مادر به ما از کودکی خدا را معرفی کرده بود و میگفت حتی اگر به بند کفش هم نیاز دارید از خدا بطلبید و به دعا تمرکز کنید. علاوه بر این به احترام گذاشتن به خلافت هم بسیار تاکید میکرد و هرگاه ساعت انتخاب خلافت فرا رسید گفت هر کسی که خلیفه انتخاب شود به طور کامل از او فرمانبرداری و اطاعت کنید و به طور توصیه میکرد که همواره دعا کنید که شاخه سرسبز حضرت مسیح موعود علیه السلام باشید. مبادا تبدیل به شاخه خشکیده شده و برای کسی موجب لغزش کردید. سپس دخترش خانم نصرت جهان میگوید که از زمان طفولیت ما به تربیتمان بسیار تمرکز داشت. چنانچه در حال تلاوت قرآن شریف بود به یکی از آیه توقف میکرد و معنی و تفسیر آن را برای من تعریف میکرد و سپس در ارتباط با آن نصیحت میکرد و همواره جلوی ما از بزرگان ذکر خیر میکرد و بسیاری از قصه های کم نظیر و پندآموز را حفظ بود که اغلب تکرار میکرد و برای ما تعریف مینمود. صدر لجنه بخش لاهور خانم فوزی شمیم که دختر حضرت نواب امطالحفیظ بیگم است تعریف میکنند که وی خانم فوق‌العاده‌ای بود. هرگاه به او نسبت به آن درخواست میکردیم با سعی صدر و سخاوتمندی آن پرداخت میکرد.
گاهی شفاهی و گاهی از طریق یادداشت مبلغ پرداختی آنش را اعلام میکرد و بسیار مبلغ هنگفتی پرداخت مینمود و در هنگام پرداخت توصیه میکرد که به هیچ کسی از آن خبر ندهید. در امورات خود بسیار ساده زیست بود تا این حد که بعضی افراد او را ناخن خشک تصور میکردند، ولی حقیقت این است که خودش ساده زیست بود و اما در صدقه و خیرات دستش بسیار باز بود. میگوید باری برای ساختن مساجد در منطقه خود از او درخواست کمک کرده و این مبلغ مفتی بالغ به 10 میلیون روپیه به من به عنوان ایوانه فرستاد. دکتر زادش راضی بگوید که از کودکی به بسیاری از امور نیکو به ما توصیه میکرد. تاکید داشت که از سنین کوچک هم دعا بخوانیم که خدا سرنوشت ما را نیکو بسازد، یعنی برای پیدا کردن شوهر نیکو دعا کنیم و در سن کم وقتی خجالت میکشیدیم میگفت از خداوند متعال نباید هیچ خجالت کشید و شرم داشت. از او بی هیچ رو در بایستی بطلبید. کتابای دینی را به طور مرتب مطالعه میکرد و اغلب در اثنای سفر در ماشین دعاها و اشعاری بالغ بر دعا میخواند. خداوند متعال او را بیامرزد و اولاد و نسل آیندهش را توفیق داد که پا به جای پای او بگذارند. ذکر خیر دیگر از خانم کلارا آباست که همسر آقای رولان ساینبایف امیر جماعت اسبک قزاقستان بود که در ماه گذشته فوت کرد. انا لله و انا الیه راجعون. مبلغ جماعت قزاقستان آقای عطاء ربچی می نویسد که او در سال 94-95 توفیق بعید کرده بود و او از خانواده بسیار معروف قزاقستان بود. شوهرش آقای رولان ساین بایف اولین امیر جماعت قزاقستان و بشیر رئیس جمهور کشور هم بود و سخنان معروف زمان قزاق بود. خود خانم کلارا هم مترجم و مؤلف بسیار چیره دستی بود و وی شوهر نقش کلیدی در تأسیس جماعت احمدی در قزاقستان داشتند و وی قرآن شریف را به زبان قزاق ترجمه کرده است. اگرچه هنوز به چاپ نرسیده است ولی از آن عشقش نسبت به جماعت احمدی آشکار می شود که علاقه شدیدی به نشر و گسترش جماعت احمدی در این کشور داشت و برای آن تا حد توان می کوشید. آخوندهای بومی در هنگام مخالفت با ذکر این خاندان این مطلب را به طور حتم عنوان می کنند که اینان احمدی هستند و کسانی که احمدی را وارد این کشور کردن همینند. دختر خدا بیامرز کلارا خانم مربا ساسین بایبا می نویسند که مترجم بسیار خوبی بود و شخصیتی چند بودی داشت و خانم قوی بود. کردارش بسیار پاک و صاف و پر از درخشش بود و یکی از بنیانگذاران خانه فرنگی قزاقستان در لندن بود و در همین جا در لندن وی کتاب قزاقستان را تألیف بود و همون زبان وی با جماعت احمدیه آشنا شد و توفیق یافت به دست حضرت خلیفه چهارم بیعت کند. وی میگویند که او نه تنها مادر فرزندش بود بلکه مادر همه آن کسانی بود که برای کمک یا مشورت نزدش می اومدن. آقای نور تایبک میگوید که وی برای تمام احمدی های جوان و برای تمام جماعت احمدی قزاقستان به طور عمومی حکم مادر را داشت می‌افزاید. در مدت 10 سال من آن دوران خانم کلارا را دیدم که در 3 سال اول آن وی با بینهایت شور و ول و گاهی همچون کو محکم مشغول دفاع از جماعت احمدی و خدمت به آن بود. بعداً به سبب بالا رفتن سن بیماری و تعلیف کتاب‌ها و امور دیگر برای جماعت زیاد وقت پیدا نمی‌کرد، اما همیشه در همین تلاش بود که هرچه بیشتر کارهای جماعت را انجام بدهد و به خلافت و نظام جماعت وفادار و مخلص بماند. سپس میفزاد آقای رولان و خانم کلارا در قزاقستان از دیرباز علامت دوست داشتن کشور و پیشرفت ملت تلقی می شده‌اند. اغلب موقعیت آقای رولان منوط به خانم کلارا است که نه تنها صدر فعال نهاد لجنه احمدی قزاقستان بود بلکه معلم اولین
امیر جماعت احمدی قزاقستان هم بود. من یادم میآید که از سال 96 تا 96 یا حتی بعد از این هم کلاس 7 روزه لجنه را در مرکز جماعت به نحو احسن اجرا کرد و در آن لجنه از آقای مربی سوالهای مختلف می‌پرسیدند و سپس پاسخهای این سوالها را داده می‌شدند. سپس می‌نویسند هیچ کس نمی‌تواند بهتر از خانم کلارا کتاب جماعت احمدی را ترجمه کند. خانم کلارا یک احمدی بهترین میان احمدی‌های بزرگ بود و وی برای نوجوانان احمدی وسیله افزایش روحانیت بود. وی پایبند نماز جماعت بود، یعنی اصل اسلام را پیروی می‌کرد، اوضاع سنگینی و سخت را با پافشاری تحمل می‌کرد، بلکه خودش و دیگران را پیشرفت سوق می‌دهد. خداوند متعال با وی برخورد مغفرت و بر وی رحم بفرماید. تلاش‌ها و کوشش‌هایی که در کشور قزاقستان برای پیشرفت جماعت انجام داد واقعا ستودنی است. خداوند متعال دعایش را اجابت نماید. ذکر بعدی متعلق به فرمانده عبدالرشید است که ماه گذشته در گذاشت انا لله و انا الیه راجعون به فضل خدا موسی بود. پسر وی فاروق می نویسد که نام پسرش بابو شیخ عبدالعزیز بود که بر سمت سکرتری مجلس کارپرداز توفیق خدمت داد و عموی بزرگ آقای خان پسر علی خان بود که حضرت مسلم موعود وی را در تاریخ جماعت جهت اولین امیر برگماشت. پدر وی خودش در سن نوجوانی بر دست مسلم موعود بعید کرد. آقای رشید اولین اولاد والدین بود. پدر آقای رشید اولین ازدواج کرد ولی به سبب پذیرفتن احمدیت همسرش همراه دو دخترش ازش جدا شد. سپس مجدد ازدواج کرد و از این ازدواج آقای رشید به دنیا آمد. می نویسند وی خیلی مطیع بود، همیشه والدین را خدمت می کرد، همیشه حرفایشان را گوش می کرد و بسیار اطاعت می کرد. قبل از تقسیم هند پدرم در قادیان تحصیلات را فرا گرفت. سپس می نویسند که در دوران مهاجرت همراه کاروان از قادیان به لاهور رسید و سپس همراه خانواده های نخستین در روی آباد شد. نزدیک به سال 54 در ارتش هوایی به درجه افسری نائل شد و در پایگاه های هوایی مختلف برگماشته بود. هر جایی رفت احمدیت را به نحو احسن معرفی کرد. برای مدتی به لیبی برای مأموریت از کشور پاکستان فرستاده شد. با وجود اینکه در پرونده نوشته بود که این قادیانی است، ولی رئیسش باز هم وی را فرستاد و گفت مجبوریم چون رئیس همچون شما در ارتش نداریم. می نویسد که پدر ما برای ما تعریف کرد که روزی با سفیر پاکستان در لیبی ملاقات داشتم. وقتی وارد اتاق سفیر شدم دیدم که کتاب‌ها و بروشورها خلاف جماعت احمدی یافتیم. در این حال آقای رشید با جرأت از سفیر پرسید که اینا چرا اینجا و چه کسی فرستاده است؟ وی پاسخ داد که این همه چرت و پرتند و دولت زیاد چاپ کرده برای ما فرستادند که در کشورهای مأموریت خود منتشر بکنیم. آنها در حقیقت به سفارت‌های کشورهای عربی فرستاده. سپس میگوید در سال 1982 وقتی حضرت خلیفه چهارم مسیح به اسپین آمد، همانجا وی را جهت امیر جماعت لیبی تعیین کرد و به دست خود نامی تعیین امیر جماعت نامی نوشت و وی اولین امیر جماعت لیبی بود. بدون شک نماز خواندن اولین فریضه مؤمنی است. وی در تلاوت قرآن کریم و پرداخت اعانه پایبند بود. قبل از وفات خود اعانه تمام سهم مال را پرداخت کرده بود. اعانه های وقف جدید و تحریک جدید از طرف خود و از طرف بزرگان خانواده خود پرداخت می‌کرد. حضرت خلیفه دوم مسیح رخداد را تعریف می‌کرد و به وی به پسر خود نوشت که در روزهای شروع رب خلیفه دوم وی را احضار فرمود و این فصل تابستان بود. وقتی پدر عزیز وارد اتاق شد دید که آن حضرت روی زیر بشقابی دراز کشیدند
وقتی او نزد ایستادن نشانه زیر بشقابی روی بدنش حک شده بود. می نویسد که از این گونه ساده زیستی بچه های مثل ما با خلافت عشق و علاقه پیدا کردن و این صحنه بسیار تأثیر گذاشت. در سال 1984 از ارتش هوایی از سمت رئیس ناوگورو بازنشسته شد و در ربوه به طور مستقل سکونت گزید و در اداره های صدر عمومی و دارالقضا مدتی توفیق خدمت یافت. یک انسان بینوا بود، همیشه مواظب نیازهای دیگران بود و گفته می شود که آخرین وصیت وی همین بود که مواظب مستمندان باشید. خداوند متعال با وی برخورد مغفرت و رحم بفرماید و به بچه هایش را هم توفیق ادامه کارها و نیکیهایش بدهد. ذکر بعدی متعلق به خانم زبیده همسر کریم احمد نعیم از آمریکاست. وی هم ماه گذشته درگذشت. انا لله و انا الیه راجعون. وی زن پسر کوچک حضرت دکتر حشمت الله خان بود. مرحوم با خلافت علاقه خاص داشت. بسیار انسان نیک و مخلص بود. به فضل خدا موسی بود. در بازماندگان 3 پسر و 2 دختر به یادگار گذاشته است. یکی از پسرانش منعم نعیم رئیس انسانیت اول بخش امریکاست و وی مادر زن دکتر عبدالمنان صدیقی بود. دختر وی همسر دکتر منان صدیقی می نویسند که وی با هر کس با محبت رفتار می کرد و برای ایشان دعا می کرد و همیشه مشورت مخلصانه می داد و مستمندان را کمک می کرد و با خویشاوندان نزدیک و دور رفتار صمیمانه و دوستانه داشت. از سن نوجوانی پایبند نماز تهجد بود و بر خدا توکل می کرد و همین گونه زندگی به سر برد. روز جمعه به ویژه در دعا و عبادت مشغول بود. ما وی را از بچگی مشاهده کردیم. وی اعانه خود را سر وقت پرداخت می کرد و خداوند متعال به وی برخورد مغفرت و رحم بفرماید و بچه هایش را توفیق ادامه نیکی هاش بدهد. ذکر بعدی متعلق به آقای حفیظ احمد گمر است که روزهای گذشته درگذشت. انا لله و انا الیه راجعون. وی علاقه خاصی و شدید به تلاوت قرآن کریم و تفسیر داشت. وی همین گونه تمام کتب حضرت مسیح موعود علیه السلام را مطالعه کرده بود. در راه توفیق خدمت دینی پیدا کرد. پایبند وقت شناس بود. مهمان نواز بود. با بچه ها شفقت می کرد و بی نهایت آدم ساده است و انسان پرکار و زحمت کش بود. همیشه از لبهاش ذکر خدا جاری بود. هم دردی خلق و ویژگی و صفت خاص بود. خودش را به زحمت انداخته دیگران را راحت و آسانی فراهم کرد. مرحوم به فضل خدا موسی بود. در بازماندگان به جز همسر و 3 پسر و 3 دختر به یادگار گذاشته. یکی از دامادش کاشف حمید باجوا اینجا در اداره منشی خصوصی به عنوان مربی خدمت می کند. دختر وی امت القدس میگویند که شکست نفسی صفت نمایان بود. لباس ساده برتن میکرد، غذای ساده میخورد، همیشه از خود دبای خود ستایی فرار میکرد، همیشه مستبدان را کمک میکرد. با وجود توان بالی برای نیازهای بالی خود کم مصرف میکرد بلکه بر مستبدان بیشتر خرج میکرد. خداوند متعال با وی برخورد مغفرت و رحم نماید و اولادش را توفیق ادامه نیکی‌هایش را بدهد. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى
وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.